الله الرحمن الرحیم. چهارم، جلب و احضار مدعا علیه به محکمه. بعد از این که مدعی صورت دعوای صحیح خود را به محکمه تسلیم می دارد، پس قاضی به مراعات ترتیب عرائض مدعا علیه را قانونا جلب می نماید. چنانچه در ماده 1810 مجله نوشته است: یجب علی القاضی ان یراعی الاقدم فالاقدم ولكن اذا كانت الحال والمصلحة تقضي بتعجیل الدعوى وردت مؤخرا یقدم رویتها فی رویت الدعوى. ترجمه: واجب است بر قاضی صاحب که مراعات کند دعوای کسی را که اول آمده و صورت دعوای صحیحه داده است و باز دعوای کسی را که دوم بار آمده است و بر همین ترتیب مراعات شود. یعنی دعوای شخصی را که اول آمده است مدعی علیه آن را جلب نموده اقدام به محاکمه نماید و باز دعوای مدعی را که دوم بار آمده است مدعی علیه آن را جلب کند و همچنان. و در این صورت هرگز فرق بین نفر شریف و بلند مرتبه و بین نفر عادی و کم مرتبه نیست. چنانچه در شرح مجله از عطاسی رحمت الله تعالی علیه جلد 6 صفحه 84 در شرح ماده 1810 نوشته است: لا فرق فی مراعات الاقدم فالاقدم بین الرفیع والوزیع ما لم تكن الدعوى من نحو غریب و مسافر فیقدمان علی غیرهما یا فیقدمان علی غیرهما دفعا لما یلحقهما من الاذیة فی الانتظار. معرفت مقیم و غیر مقیم، یعنی شناختن کسی که مقیم در ساحه محل و سکونت دارد و غیر مقیم یعنی غریب و مسافری که از محل محکمه دور است و آن را غریب و مسافر گفته می شود. کسی که صبح به محکمه بیاید و بعد از محاکمه شب در خانه خود برسد به منزله مقیم است و کسی که بعد از محاکمه شب را در غیر اهلش بگذراند به منزله غریب یعنی ناشناس و مسافر است. و اگر قاضی خواست دعوای مدعی را از جهت غربت و مسافرت مقدم نماید، به محض سخن وی که من غریب و مسافر هستم تصدیق ننماید، بلکه از وی شاهد بخواهد بر این که وی غریب و مسافر است. لیکن عدالت در این شهادت شرط نیست و شهادت مستورالحال هم کفایت می کند. و بعضی فقهای احناف رحمهم الله تعالی علیهم گفتند قاضی از رفقای غریب و مسافر سوال کند که چی وقت می روید و این رفیق شما که دعوا دارد همراه شما می رود یا نه؟ اگر گفتند بله می رود، عذر متحقق می شود. معنای این که قاضی صاحب آن را می تواند دعواش را بر دعوای دیگران مقدم نماید. و اگر جمع شود در محکمه صاحبان شهود و سوگند کننده و غربا و زنان، قاضی اختیار دارد که صاحبان شهود را مقدم می کند و یا زنان را مقدم می نماید.
این اختیار برای قاضی صاحب است. چنانچه در شرح مجله از عطاسی رحمت الله تعالی علیه جلد 6 صفحه 84 در شرح ماده 1810 نوشته است: قال محمد رحمه الله تعالی الذي يرجع من ليله إلى أهله بمنزلة المقيم والذي يبيت في غير أهله بمنزلة الغريب إلا أن الغريب يعني المسافر أشد حالا وإذا رأى التقديم لأجل الغربة لا يصدق في قوله إني غريب عازم على الرجوع إلى وطني لكنه يسأله البينة على أنه غريب. هكذا روي عن محمد رحمه الله تعالى. لكن لا تشترط العدالة في هذا الشهادة وشهادة المستور تكفي. ومن أصحابنا من قال يسأله مع من يريد السفر فيسأل الرفقة إنهم متى يخرجون وإن فلانا هل يخرج معهم فإن قالوا نعم حينئذ يتحقق العذر. وإذا اجتمع على باب القاضي أرباب الشهود والأيمان والغرباء والنساء فقدم القاضي أرباب الشهود فله ذلك وإن قدم النساء فله ذلك. محل انتظار یعنی انتظارخانه و انتظارگاهی که کسانی بری دعوا می آیند چگونه باشد؟ محل انتظار زنان و مردان را در یک انتظارخانه جمع کرده نشود. زنان و مردان را در یک انتظارخانه جمع کرده نشود، بلکه قاضی برای مردان محل انتظار جدا و برای زنان محل انتظار جدا تعیین نماید. و اگر قاضی یک روز مخصوص را برای شنیدن دعوای زنان تعیین نماید بسیار موافق به حال زنان است و ترتیب اقدم فالاقدم و غرابت را به زنان نیز مراعات کند. و اگر مرد بر زن و یا زن بر مرد دعوا داشته باشد قاضی هر دو را در وقت شنیدن دعوا به پیش روی خود بشاند. در درر الحکام جلد 4 صفحه 617 در شرح ماده 1810 نوشته است: محل الانتظار للقاضي أن يعين لأرباب المصالح الذي ينتظرون فصل دعاويهم محل انتظار للرجال ومحل انتظار آخر للنساء ولا يجمع بينهما في محل واحد حتى أن القاضي لو عين يوما مخصوصا لرؤية قضايا النساء يكون أوفق للحال. در شرح مجله از عطاسی رحمت الله تعالی علیه جلد 6 صفحه 84 در شرح ماده 1810 نوشته است: الا اذا كان لأحدهما دعوى على الآخر فيجلسان بين يديه وقت الدعوى. مصلحت نیز تقاضا میکند که دعوی مستعجله را مقدم شود. در صورت استعجال محکمه میتواند که اشخاص طرف جلب را به روز اول یا دوم استدعا احضار نماید. یعنی روز اولی که مدعی عریضه میدهد در همان روز یا در روز دوم برای دعوای عاجل قاضی میتواند مدعی علیه آن مدعی را جلب نماید. دعوی مستعجله دعوی است که رسیدگی فوری را در آن ایجاب میکند و با گذشتن وقت اصل مدعی از بین می رود و یا تأخیر در آن سبب ضرر کلی می گردد.